نفس بکشید. اوضاعم خیلی خرابه دکتر. پس خرابه. ناهار چی داریم زن؟ بجم تصدقت، زیاد وقت ندارم. خوش اومدیم آقا مصطفی. نمیدونی کاری که داره میکنه چه کار بزرگیه. اون راست میگفت زن، درد ما چیز دیگه ایه. پشت ما رو ظلم دیگه ای خم کرده. بی دکتری بد دردیه، اما ما بی صاحبیم. ما اسیریم، اسیر زوردارا، اسیر غریبا، اسیر دشمنا. محسن داره میزنه تا یکی از بندهایی که به دست و پای ماست وا کنه. یه محسن تنها چی کار میتونه بکنه؟ اب چی میگی خانم؟ مگه فقط محسن ماست؟ هزار تا بیشترن که دنبال این کارن. خیلی چیز هست که من و تو ازش پرت بودیم. پس تو این خیالت نیست که 6 ماه خونه نیومدیم؟ معلومه که نیست. چرا که باشه. بالای کاری که اون داره میکنه خیلی جونشون رو گذاشتن. جونشونو؟ بی خیالش، کارش مردونه است و دست مرد مرد علی پشت سرشه. شاید فراریه، شاید هم گرفتاره. فردا میرم دانشگاه، دکترمون رو پیداش میکنم. تو بی خیالش سن، من واسه پیداش میکنم. محسن حاج عزت، حق عمرت بده. درسته، خودشه. ببینمش، خود پسرمه. ببینم چیزی شده. همچنین که دکتر که شده. میشه صداش کنیم بیاد؟ میدونم دادا، شیرینیتون محفوظه. حالا بگیم بیاد که ببینمش. ولی اون 6 ماهی که دیگه دانشگاه نمیاد. نمیاد یعنی چی؟ اگه دانشگاه نمیاد بعد کجا میره؟ ما هم نمیدونیم. اونجا به دردید ببنید. اینجا چه خبر؟ جلانه دیگه رو بر میبینیم چه گرفتاری داریم. اینجا رو آتیش میدارم. سرش خواهیه به بهش. سر شما 6 ماه دانشکده نیومده. ببینیم چه قشقرقی را انداخته. سلام آقا. سلام از باز آقای حاج عزت. متاسفانه مسئله ای که دفتردار ما به شما گفت صحت داره آقا. پسر شما 6 ماه غیبت داره. البته ما نمیدونیم چرا، ولی خیلی دانشجو هستن که بدون دلیل تحصیل رو ترک کردن. یکی از اونا پسر شماست. خودمونم میل داریم بفهمیم چرا. ظاهرا شما هم نمیدونین، درسته؟